یعنی واقعا دیگه اگه با این روغن نتون جرش بدی یعنی خیلی نابلدی، چون این روغن آلتت میکنه اندازه آلت آفریقایی ها، دراز و کلوف. مطمئن باش همه دیوونت میشن. که بدنشون سفیده، لباس زیر مشکی، و خانم‌هایی که سبزن یا گندمین، لباس زیر سفید. پسر پولدار دقیقاً مثل تمساح میمونه. تو اگه میخوای شکارش کنی باید مثل یه شکارچی تمساح باش رفتار کنی. چرا بیضه آقایان داخل بدنشون نیست؟ چرا اینقدر فضای خالی تو جمجممون داریم؟ اگر دندون عقل به دردمون نمیخوره چرا داریمش؟ اصلا چرا باید کمر درد و زانو درد بگیریم؟ چرا مچ پاهامون پیش میخوره یا مثلا غذا میپره تو گلومون؟ اصلا چرا انسان‌ها باید ویتامین C بخورن؟ این چه وضعشه واقعا؟ تا حالا دیدین وقتی چند تا خاره اسمانی با هم میرن مشهد؟ وای، اول از این که فقط امام رضا این 4-5 داره تلویدیوست که برن، بقیه را نمی تلویدا با اونا قهره. درود جوان ایرانی، سلام به روی ماه تک تکتون. حالتون چطوره؟ امیدوارم که عالی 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 باشین. امروز اومدم با یه ویدئوی جدید و متفاوت. لایک و کامنت و سابسکرایب که فراموشتون نمیشه، نه؟ میدونم که نمیشه. بزن بریم. من یادم خونه با بزرگم اینا انقدر فاصله دستشویی با خونه زیاد بود که شبا حتی بابا بزرگم هم جرئت نمی‌کرد بره دستشویی، چه برسه به ما که کوچولو بودیم. حاضری کل موهاتو بدی یکی از اینا داشته باشی؟ مو که ساله، من حتی حاضرم از حالا دیگه من مردم مو تو جون بخواه. دیدم توی طبیعت 200 فیلم و عکس. بابا یه دقیقه دهنتو ببن، یه دونه دیگه ویدیو بگیریم رفتیم. یه دونه، یه لحظه دهنتو. خوب صدا خشخشی برده آخری ها. آره برگار اینجوری قشنگ بریز رو سرم، قربون طبقم برد. 3، 2، 1. عشقم نازاره، من اون قصه اون یه سر درازاره، نمیخوام که بگم یه پایان بازاره، عشقم تو چشاش 1000 تا رازاره. پشت صحنه های ویدیوهای دلبرانه. میدونیم چه خبره. صبح شما بخیر. آقابت شما بخیر. خیلی ممنون. اول بهداشت بعد کیفیت. بله. اصلا من دست خدای من بسیلم. بهداشت هم نوشته باشید ما طرفدار شماییم. اول بهداشت بعد کیفیت. اصلا من دست خدای من بسیلم. عجب سوسیسی. همش بیشتر سوسیس. ما به خاطر همین سوسیسات اومدیم. عجب سوسیس. شما سه تا سوسیس. بیا اینجا بیا. ما 2-3 تا شعبت رفتیم اما اصلا تا اینکه پیداش کردیم. من واقعا مصر بودم پیدا کنم. بسته بودیم. الان بسته مونه که الان. همش گوش. ممکنه بایستین من قدتون رو با باباتون مقایسه کنم؟ بفهم. این چه سوالایه؟ کدوم مجری این کارو میکرده سالا؟ میخوای پروفه میکنی؟ میخوام ببینم چه اتفاقی افتاد، چرا اینا قد بلند شدن؟ بفرمایید حکایتشو بگید. ببینید من اوایل زندگی خب من خواستم زن بگیرم. خب رفتم مشاوره این ور اون ور، گفتن سعی کن یه زنی قد بلندی بگیری که به چه راست مثلا میگن دیگه. بچه‌ها میگن متوسط قد پدر و مادر میشه قد بچه‌ها. آره باریکلا. حدوداً زنی گرفتم که هم قدی شماست. خب یه سر گردن بلندتره. الان هم قد من یه سر گردن بلندتره. الان کی؟ خانمتون. الان میگم من میخوای وایسین پهلو ها. اما نه یه وقت حس میکنم شما خانمم. بعد اینا براتون بگم. آقا ما داشتیم تو پارک قدم چه شجاع. شهری
بازش کن واکو تا من ببینمه. خوبه. ببین این بشر خیلی بامزه است. خب عزیزم الان میخوای بری تنها بیرون، یه آقا تو خیابون تو رو ببینه بگه اسمت چیه؟ زن مجتبی. آفرین. چند سالته؟ 2 ساله با مجتبی. آفرین. خوب بلدی. اینا کی بهت یاد داده؟ شغلت چیه؟ نگهداری از مجتبی. خاطر بگو. نگهداری از مجتبی. و آخرین یکی بخواد مزه بپرونه بگه که مالکی مجتبی. قاطع بگو. مالکی آقا مجتبی. آفرین. برو این مقنعت هم بستر. خدا مراقبت. چقدر قشنگ میخوره. فکیشو دیدی اینجوری میکنه اصلا. خب ما اومدیم خونه. بعد اگه فکر میکنین که استراحت کردم، خیر، فردا میخوام برم بیرون کاری خونه رو کردم با اون همه خستگی. اومدم خونه، کاری خونه رو کردم. بعدش الان اومدیم شام، دوباره حاضر شدیم، چیتان پیتان کردیم، بریم شام بخوریم، بریم سراغ دوستامون باهاش کار داریم و دوباره برگردیم خونه. گفتم از ساعت 3 و 4 بعد از ظهر دیگه بهتون گزارش ندادم، گزارش این قسمتم بدم. خیلی کار خوبی کردی عزیزم. میشه آمار تعداد پلکایی که زدی رو من بگی؟ خیلی برام مهمه. باید اطلاعاتتون جامع و کامل باشه لطفاً. آره. پسر پولدار دقیقاً مثل تمساح میمونه. تو اگه میخوای شکارش کنی باید مثل یه شکارچی تمساح باش رفتار کنی. میدونی شکارچی تمساح چی کار میکنه؟ انقدر به تمساح غذا میده تا سنگین بشه نتونه تکون بخوره. پسری که پول داره از اول رابطه ناز و عشق و غیر و غمزه تو رو نمیخره. پس اول رابطه تو باید بمبارون عاطفیش کنی که تو پست قبل بهت یاد دادم چجوری بمبارون عاطفیش کنی. اما 4 تا تکنیک دیگه میخوام بهت بگم که فقط باش پسر پولدار جذب میکنی. میخوام ببینم کسی هست که بیشتر از این خانم توی اینجا به جای مغز دمپایی باشه. خب مهدی جان درخواست سیبیل ترکیه از ما کرده بود که این روزا خیلی ترند شده و ما قرار براش انجام بدیم. طبق معمول شروع کارمون هم با این ماشین حرفه‌ای انجام میدیم. اول از همه سیبیلا رو به سمت پایین شونه میکنیم و به فرم 8 سیبیلا رو خط میندازیم. بعدش یه خط وسط سیبیل میندازیم و بالای سیبیلا رو هم با ماشین آنکارد میکنیم و برای اینکه بیشتر بره تو کار با تیغ آنکارد میکنیم چون این سیبیل خیلی پرپشت و خفنه. آنکارد کوچیکم با ماشین انجام میدیم تا کارمون قشنگ‌تر بشه. تا اینجای کارم سر این سیبیل پرپشت خیلی اذیت شدیم. اینم از فاینال کار که چقدر حرفه‌ای شد و واقعا مو نمیزنه با اون بازیگر ترکی. داداش به نظر من نیاز به این همه زحمت نداره. با یه حوله و آبداغ میره این سیبیلا. انگار بارکد چیپسه. سیبیل آخه. خانم سلام. سن بفهمی؟ من از شما خوشم آمده، میخواستم بهتون پیشنهاد دوستی بدم. فابریک جاسفره؟ نمیدونم اونی که میاد خونه کدومه. صادق بودن صفات بارز ایشون بود. اون چیه که از هروئین سنگین تره، تخریبش از شیشه بدتره، از یه پاکت سیگار ارزون تره، خونه خرابت میکنه. اکسپلور. شماها تو اکسپلور. حالا میذاشتی 10 دقیقه دیگه مثلا میومدی دیگه دویدن چیه بابا؟ یعنی واقعا دیگه اگه با این روغن نتون جرش بدی یعنی خیلی نابلدی، چون این روغن آلتت میکنه اندازه آلت آفریقایی ها. دراز و کلوف مطمئن باش همه دیوونت میشن. آخه اصلا میگیم این کسب و کارت. خب این واقعا ادبیات تبلیغه؟ روی تنت روی خوشت قهقه خندت الله شکردی دست مریضات بنازه. خواهر عزیزم چرا مادر عزیزت مثل شوهرت میرخصه؟ شلا همیشه کنار هم خوشحال و خندان باشی. آقای خانیان که به مدت 1 سال النترانیو رو برای دختر 18 سالشون اجاره کردن که قیمت ماهیانش شده 86 میلیون و 700. مبارکشون باشه. قدر همچین بابایی رو بدون. آقای خانیان تنها کسی هستن که از لحاظ ذهن اقتصادی کاملا شبیه به من هستن. پول 1 هلیکوپتر رو داد برای اجاره ماشین.
و البته دوستان فروش یک دستگاه سیجی لیفان 200 سی سی مدل 403 مبارک علیرضا مبارک داشته. ممنون، شرایطش خوب بود. خواهش قیمتیش چطور؟ راضی هست داری؟ از امروز مراقب گوشیاتون باشید. آقا ببخشید ما تا الان نبودیم دیگه، رفتیم کافه حسین با یکی از دوستاش قرار داشت دیگه، مشغول صحبت و اینا شدن نتونستم اونجا براتون استوری بگیریم. بعد دیگه الان هم متاسفانه خونه زنگ زدن یه هوی داره مهمون میاد، باید زود ببرمت خونه و برم کمک دیگه. امشب نشد راستش زیاد با هم باشیم ولی دیگه قول میدیم. قول بده. آره من قول میدم فردا یا پس فردا حسابی بریم بیرون، کلی فیلم و عکسه. بچه یه موقع ناراحت نباشین و اشکتون رو پاک کنین. بهمون قول داده میبرتمون کوکتل بخورن. آره ناراحت نشین دیگه من نباید انتظار داشته باشین. عشقم تو ریش سیبیلات خیلی قشنگه، میشه یه تارشو به عنوان یادگاری به هم بدی؟ آره عزیزم چرا نمیشه؟ بیا عزیزم. دستت درد نکنه. مرسی. این چقدر بوی بدی میده، کجا تا بردی؟ عزیزم به ویترین که نمیتونم دست بزنم، یه دونه از انبار بهت دادم. راست بگه دیگه عزیزم، انبار واسه چی گذاشتن؟ خدایا توی دنیای بزرگت بوسیدی که میخواستی. چرا صدا غاز دار میاری؟ حتی صدای گیتارت هم فرق داشته و یه آرامش عجیبی از آدم میگیره. فقط حواست به اون دکمه باشه چش و چال ما رو در نیاره، ما به این چش و چال نیاز داریم. میخوام غذا درست کنم ببرم برای دوست پسرم. بچه‌م این روزا تا دیر وقت سر کاره، همش غذای بیرون میگیره. خودم براش غذا درست میکنم میارم. حالا من خودم 2 تا مدل غذا بیشتر بلد نیستم درست کنم، یکیش ماکارونیه یکیش هم استنبولی، ولی خب دیگه کم کم باید یاد بگیرم. من برم سر غذا رو درست کنم ببرم بدم بهش. سلام، خسته نباشی. من اصلا کاری با بقیه غذایا و داستانا ندارم که طرف پسرت بود یا دوست پسرت بود یا هر چیزی. استنبولی چیه؟ اینو به من بگو استنبولی چیه؟ محتوای استنبولی چیه؟ دوست دارم یاد بگیرم. استنبولی ماما این غذا چی داریم؟ استنبولی. الله الرحمن الرحیم. تقدیم مریم بانو مریم، گوشت دراز مریم، قدت بلند مریم، دستات دراز مریم، زبونت دراز مریم، دندونات دراز مریم. داداش این مریم تو سمم داره؟ انسانه واقعا گوشات دراز دستات دراز مریم؟ من خیلی مراقبم تا دل کسی رو نشکنم ولی خب خیلی دلشون میخواره. قربونه این لباس آبی عنید بشم. چرا این آینه رو وصل نمی‌کنی به دیوار، به میخی، به چیزی؟ بنده خدایی دستاش برید انقدر دیگه برات این آینه رو گرفت. میگم چیزی که پوست صورت تو مثل آینه میکنه، چین و چروک همه رو بر میداره، صاف میکنه، میدونی چیه؟ پول. الکی نری این خیار رو نمیدونم پوست خیار و آلوورو اینا رو حروم نکنین، فقط پول. خانم های محترم دقت داشته باشن، اونایی که بدنشون سفیده لباس زیر مشکی به شدت مرد رو کنه. اونایی که بدنشون سفیده لباس زیر مشکی و خانم هایی که سبزن یا گندمین لباس زیر سفید. آرایش، اون 2 شب خانم ها آرایش کنن، رژ لب، رنگ های متنوع، ریمل برای مژه‌هاشون، سایه چشم، مدل مو، اینا خیلی خیلی مهمه. بعد لاک روی ناخن‌های دست و پا، و جالبتر از اون اینه که ناخن‌های پا تحریک کنندگیش بیشتره. یاد بگیر دیگه. سلام خانوم. سلام جان. 2 تا پیتزا برای ما بدین لطفاً بیاره. یادداشت میکنی؟ بله بفرمایید. یکیش روست بیف، یکیش هم گوشت و قارت باشه.
فقط خانوم سوسش لطفاً زیاد خانوم دفعه قبل سوسش کم بود آبیشنم بذارین بغلش. آقا کی گفته ما پیامبر زن نداریم؟ ما الان یکی تو فامیلمون داریم دیگه، هم پیامبره هم پیام بیار. تمام پیامای فامیلو هی میبره میاد، تازه ما یه نفر رو داریم که پیام فوتو بیشتر میاره و میبره. یعنی هر موقع زنگ میزنه ما دیگه لباس سیامونو میپوشیم بعد جوابشو میدیم. 10 تا 800 تومن 8000 تومن. 10 دلار کورت داری؟ یک و دو سه و چهار و پنج ده چند چی میکنی؟ دلار 800 تومنه از خرکوپک. سالت من پول همراهم نیست، حواس این کوکی پنیریاتون کردم، میشه یه دونه به من بدید؟ ممنونتون میشم. آقا حساب ایشون هم با من باشه. آقا خیلی ممنون. سلامت باشید. خیلی لطف کردید. خواهش می‌کنم. سلامت باشید. که بتونم جبران کنم. تشریف بیارید در خدمتتون باشم. مرسی متشکرم. ما تو کار شستشو هستیم. ماشین؟ نه من مرده‌شورم. آخه کاش اصلا براش دعا نمی‌کرد. تا حالا دیدین وقتی چند تا خاره اسفانی با هم میرن مشهد؟ وای اول از اینکه فقط امام رضا این 4-5 داره تلویدیوست که برن، بقیه را نمیتله بده، با اونا قهره، باید کارت اعمال درست باشه. بعدم میگه وای خار ول کن، حوصله داری قریبتون بیاری خره کنه به هواپیما میره؟ نه عزیزم، ساده با قطار لک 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 یا با اتوبوس. اون زور زانو درد میناله تا رسیدن، اون یکی میگه وای مچا پام شد اسپرسی متکا نمیتونم را برم. حالا چی بریم بازار رضا خرید کنی؟ یکی از فالوورام کم شده، احتمالا خودش فالو کرده بوده، منم فالو بک کردم، دلم سوخته با حالش. فالو بک کردم، حالا اون آن فالو کرد، گیرش میارم خار مادرش رو میگم خار کاسو متخبر. کی حاجی رو آن فالو کرده؟ چرا حاجی رو تو این سن اعصابشو خراب میکنی؟ یهو سکته کنه قلبش بگیره، میخواین چیکار کنین؟ آقا یه صحبتی دارم با بعضی از آقایون. تو رو قرآن دایرکت همه دیگه نرید، به همه پیام ندید. برادر من اینقدر شخصیت داشته باش. میگی به 40 نفر دایرکت میدم بالاخره یکیش جوابمو میده، نه؟ اینقدر بدبخت و پوچی نه؟ نکنید، تو رو خدای کارا رو نکنید، زشته. مردی بلا نسبت، یکم غرور داشته باش، یکم عزت نفس داشته باش. به هر کی شد دیگه یه 40 تا سلام می نویسم، یکیش بالاخره میگه علیک سلام، حالا تا یه جایی با هم جلو میریم. نه اینقدر آویزونی نکن، زشته. تو شخصیت داری، تو مردی، خیر سرت. اینو واقعا تایید میکنم و واقعا زشته. به غیر از حس بدی که به خانوما میدین، شخصیت خودتون رو زیر سوال میبرید. چرا بیضه آقایان داخل بدنشون نیست؟ چرا اینقدر فضای خالی تو جمجممون داریم؟ اگر دندون عقل به دردمون نمیخوره چرا داریمش؟ اصلا چرا باید کمر درد و زانو درد بگیریم؟ چرا مچ پامون پیش میخوره یا مثلا غذا میپره تو گلومون؟ اصلا چرا انسان‌ها باید ویتامین C بخورن؟ این چه وضعشه واقعا؟ تو این ویدیو میخوایم یه سری از نواقص انسان‌ها رو بررسی کنیم تا بهتر بفهمیم که تکامل و فرگشت موجودات زنده همیشه به مفهوم صرفاً کامل شدن و تکامل یافتنشون نیست. اگه بود که ما انسان‌ها و حیوانات انقدر باگ نداشتیم. البته چون ما به عنوان انسان شناخت بهتری نسبت به خودمون و آناتومی بدنمون داریم، امروز میخوایم فقط حول محور انسان و نواقصی که فرگشت به ما تحمیل کرده صحبت کنیم. با دندونای عقلمون شروع میکنیم. چندین و چند میلیون سال پیش دندونای عقل برای انسان‌ها خیلی مفید بوده، چون انسان‌های اولیه عین شامپانزهای امروزی همه چیز خوار بودن. بیشترش هم غذای گیاهی بوده دیگه، میوه و برگ و گل و اینا، و تا حدی هم حشرات و پوست و گوشت حیوانات. و ما برای آسیاب کردن این جنس مواد خوراکی خام نیاز به دندون عقل داشتیم. ولی از 1-2 میلیون سال پیش که با آتیش و ابزار و اینا سر کله زدیم و در واقع آشپزی رو ابداع کردیم، دیگه غذامون رو میتونستیم بپزیم و در واقع نرمشون کنیم و دیگه اونجوری احتیاج به جویدن و آسیاب کردنشون نداشتیم و کارای دندونهای عقل هم به همون نسبت کم شد،
بعدش هم که دیگه از حدود 12,000 سال پیش در واقع کشاورزی رو ابداع کردیم و دیگه اصلا آشپزی و پخت و پز رفت تو یه لول دیگه و همینجوری کارایی دندونای عقلمون هم کمتر شد و از اون طرف نیاز به جویدن و آسیاب کردن مواد غذایی کمتر شد و با کار کمتر کشیدن از فکمون فک‌هامون هم یه جورایی کوچیک‌تر شد و جا برای دندونهای عقلمون کمتر شد که نتیجهش فشار آوردن به دندونهای دیگه‌مون میشه و باعث ایجاد پیامدهایی مثلا عفونت لثه و پوسیدگی دندان و ایجاد تومور در دهان و از اینجور موارد میشه. یا از اون ور همه انسان‌ها و خویشاوندانش، یعنی کلا نخستی‌سانان، پاهای استخوانی دارن. یعنی قوزک به پایین پاشون خیلی استخوان داره. 26 تا استخوان و 33 تا مفصل فقط از قوزک به پایین هر پامون داریم. یعنی رو هم میشه 52 تا استخوان که تعدادش حدود 1/4 کل استخوان‌های بدنمونه. این ویژگی برای نخستی‌سانان خیلی کاربردی بوده و باعث می‌شده راحت‌تر روی درخت این ور برن. ولی خب وقتی اجداد دورمون درخت رو در واقع رها کردن و کم کم روی دو پا راه رفتن روی آوردن، دیگه اون انعطاف پا خیلی به دردشون نمیخورد. از اون طرفی هم در طول زمان حتی یه دونه از اون استخوان‌های پامون رو از دست ندادیم. در نتیجه هنوز اون انعطاف پذیری رو تو پامون داریم که باعث میشه حفظ تعادل سخت‌تر بشه و باعث مسئولیت و هزار تا گرفتاری دیگه بشه که در واقع متداول‌ترینشون میشه مثلا پیشخوردگی پاها، رگ به رگ شدنشون، شکستگی تنشی استخوان‌ها، التهاب تاندون‌ها و موارد این چنینی. البته روی دو پا راه رفتن معایب دیگه‌ای هم داره. مثلا حیواناتی که 4 دست و پا راه میرن یه جورایی ستون فقراتشون یه قوسی داره که مثل یه پل میمونه که خب کمک میکنه وزن ارگان‌های داخلی بدنشون رو ساپورت کنه. ولی حدود 6 میلیون سال پیش که اجداد ما شروع به راه رفتن روی دو پای خودشون کردن، کم کم ستون فقراتشون به مرور زمان یه حالت مثلا اس شکل به خودش گرفت دیگه. یعنی بالاش یه قوس بیرونی داره که وزن سرمون رو بتونه ساپورت کنه و پایینش هم یه قوس درونی داره که نیمتنه بالاییمون رو همراستای پامون قرار بده که بتونیم تعادلمون رو حفظ کنیم. ولی خب این طراحی باعث شده که فشار زیادی روی ستون فقرات و در واقع کمرمون بیاد. خاطر همین هم است که بیش از 60% انسان‌های کره زمین کمردرد رو تو برهه‌ای از زندگیشون تجربه می‌کنن. یا مثلا موقعی که اجداد دور ما 4 دست و پا راه می‌رفتن، وزن بدنشون روی ماهیچه‌ها و مفاصل بیشتری تقسیم می‌شد دیگه. ولی وقتی که روی دو پا راه رفتن در واقع روی آوردیم، فشار بیشتری هم به این سری مفصلامون میاد دیگه. سر همینه که برعکس خیلی از حیوانات زانو درد می‌گیریم. البته موارد این چنینی زیاده، مثلا تاندون آشیلمون هم همینجوریه. خلاصه خیلی طراحی‌های جالبی برای دو پا راه رفتن نداریم. یا مثلا بیضه در مردان هم برخلاف اکثر ارگان‌های بدنشون داخل بدنشون نیست. یعنی میتونه با هر ضربه‌ای آسیب‌پذیر باشه و فوق‌العاده دردناک باشه. چون مثل ارگان‌های داخلی بدن ماهیچه و چربی و استخوانی دور و برش نیست که ازش محافظت کنه. خب چرا ما مردان و خیلی از پستان‌های دیگه بیضه‌هاشون بیرون بدنشونه؟ برای اینکه اسپرم‌ها در دمای پایین‌تر شرایط و سلامت و کارایی بهتری دارن. در اینجا باید فاصله نسبی خودشون از بدن که دماش 37 درجه است حفظ کنن که خب این طراحی حالا معایب خاص خودش هم داره دیگه. حالا جدا از آسیب پذیر بودنش، به خاطر نیروی جاذبه در مرور زمان میتونه منجر به فتح بیضه و اینجور ماجرا بشه. خیلی از اعضای بدن از این باکا دارن. مثلا موقع زایمان سایز سر نوزاد با ابعاد لگن خاصر مادرش خیلی سازگاری نداره و باعث میشه که گونه انسان زایمان دردناکی رو تجربه کنه. فضای خالی جمجمه سرمون هم کم مشکل ساز نیست. وقتی شما نفس میکشی، هوا از بینی ما وارد این 4 تا حفره میشه که بهش میگیم سینوس، که حالا به خاطر قشای مخاطی اونجا هوا فیلتر میشه تا حدی گرم و مرطوب میشه و بعدن وارد بدنتون میشه. منتها اون 2 تا سینوس بالا دشواری نداره، چون جاذبه هم کمک میکنه که هوای داخل به سمت پایین بیاد دیگه. منتها هوای اون 2 تا سینوس پایینی که پشت گونه هاتونه باید برخلاف جاذبه اول بیاد بالا بعد بره پایین که باعث مشکلاتی مثل عفونت سینوس میشه. ولی تو خیلی از حیوانات مثلا سگ‌ها عفونت سینوس نمیگیرن که، چون خیلی از حیوانات به خصوص اونایی که بویایی قوی دارن ساختار صورت و جمجمه‌شون جوریه که درگیر چنین مشکلاتی نخواهند شد. ولی از اونجایی که اجداد ما از حس بویایی کم کم به حس بینایی اتکا کردن، دیگه این پوزه یا مثلا بهتر بگم فکمون به نسبت جمع و کوچیک شد و در نهایت باعث شد انسان‌های امروزی درگیر مثلا عفونت‌های سینوسی و موارد این چنینی باشن. ساختار گلومون هم خطر خاص خودشو داره. مثلا غذا میپره تو گلومون و میتونه خطر جانی داشته باشه. فقط تو آمریکا سالیانه بیش از 5000 نفر سر این موضوع خودشون از دست میدن. ولی یه پرنده ماهی اندازه سرش میتونه قورت بده مثلا، یا مارک اصلا تو یه لیگ دیگه میتونه تو ماهاشو قورت بده. ولی اگر انسان بخواد این کارو کنه، دردم خفه شده. برای اینکه تو خیلی از حیوانات مثلا پرندگان سوراخ بینی و کانال تنفسی جوری به هم متصلن که تداخلی با مسیر ورود غذا نداره. ولی در تمام پستانان به خصوص ما انسان‌ها داستان فرق داره، چون گلوی ما 2 تا کانال داره دیگه. یکی مثلا نایه که هوا میاد و میره برای تنفسه، اون یکی هم مریه دیگه که مثلا غذا میره پایین و
ولی خب مشکل اینجاست که این دوتا کانال خیلی به هم نزدیکه. یعنی ممکنه وقتی داری غذا میخوری غذا بپره تو نای تو، جریان هوا رو مسدود کنه و میتونه حتی خطر خفگی برات داشته باشه. ولی خب باز فاصله این دوتا کانال تو پستانان دیگه معقول تره. ولی خب در عوض فاصله نزدیک نای و مری در انسان‌ها باعث میشه که اون فضای زیر گلومون بیشتر باشه و برای تولید و مثلا تقویت یه سری صداها و موارد این چنینی کاربردی‌تر باشه. مشکل دیگه تکامل ما اینه که بدنمون ویتامین C تولید نمیکنه. یعنی انسان‌ها و کلا کپی‌ها و مثلا خوک‌های هندی، بعضی از خفاش‌ها و پرندگان و ماهی‌ها و یکی دو تا مورد دیگه تنها جانورانی هستن که بدنشون ویتامین C تولید نمیکنه. بقیه حیوانات همه میتونن ویتامین C مورد نیازشون رو تولید کنن، ولی انسان‌ها نمیتونن. که البته این موضوع برای اجداد دور ما هم مشکل ساز نبوده، چون اونا قوت غالبشون میوه‌جات بوده دیگه. ولی خب برای انسان‌ها میتونه مشکل ایجاد کنه دیگه، چون ویتامین C یکی از ویتامین‌هاییه که برای بازسازی بافت و استخوان عصب‌های آسیب دیده بدن حیاتیه. مثلا تو قدیما تو قرن 18 که هنوز در جنین ماجرا نبودیم، هزاران هزار دریانورد با بیماری مثلا اسکوربورد که از کمبود ویتامین C ایجاد میشه درگیر بودن و جون خودشون از دست میدادن، چون مدت زمان زیادی رو تو کشتی‌ها بودن و دسترسی به میوه‌جات و سبزیجات تازه نداشتن. جالب انسان‌ها همه ژن‌های مربوط به تولید ویتامین C رو در دی ان ای خودشون دارن، ولی در مقطعی از تاریخ و در گذشته دور و در طول تکامل اجداد نخستی‌سانان یکی از اون ژن‌های مربوط به تولید ویتامین C به خاطر جهت ژنتیکی و مسائل اینچنینی از بین رفته و ما دیگه مجبوریم نه تنها ویتامین C بلکه خیلی از موارد مشابه رو از طریق رژیم غذاییمون وارد بدنمون کنیم. مثلا ما هر 29 آمینو اسید رو می‌خوایم تا بدنمون پروتئین تولید کنه، ولی بدنمون فقط 11 تاشو میتونه درست کنه، ولی خیلی از حیوانات هر 20 تاشو میتونن تولید کنن. و جالب اینه که تا همین الان که دارم با شما صحبت میکنم این جهش ژنتیکی خاص هیچ امتیازی رو برای انسان‌ها به ارمغان نیاورده. و اینجاست که میفهمیم نظریه تکامل به معنی صرفاً کامل شدن موجودات زنده نیست، بر اساس انتخاب طبیعی که خیلی هم تصادفی و رندومواره جلو میره که حالا نمیخوام وارد جزئیاتش شم. خلاصه هر جای بدن انسان رو عمیق بررسی کنی می‌بینی خیلی جا برای طراحی هوشمندتر وجود داره. به خاطر همین اسم نظریه تکامل رو به فرگشت تغییر دادن که این سوء تفاهم تکامل رو به کمال رسیدن برطرف شه. البته سوء تفاهم‌های جدیدی دوباره ایجاد شد و دوباره اسم‌های مختلفی براش گذاشتن، مثلا دگرگشت یا مثلا تدور، ولی به نظر من اسمش مهم نیست. شما هیچ کلمه‌ای نمیتونی براش بذاری که حق مطلب رو کامل ادا کنه. در این مهم اینه که در موردش مطالعه کنی و در واقع درکش کنی دیگه. اصلا درک کامل فرگشت جهان بینی شما رو میتونه تغییر بده. به نظر من مهمترین بینشی که بعد درک فرگشت و تکامل موجودات میفهمیم این نیست که حالا چجوری مثلا انسان‌ها به وجود اومدن یا چجوری اصلا گونه‌های جدید حیوانات به وجود میان یا مسائل این چنینی که دونستن هر کدومشون هم واقعا شگفت انگیزه. ولی به نظر من با درک عمیق فرگشت شما متوجه میشی که سیستم‌های فوق‌العاده پیچیده در دنیا مثل انسان و تمام عجایبش میتونه از ساده ترین چیزها به وجود بیاد. یعنی درک کامل این موضوع که تمام موجودات زنده دنیا از جمله انسان از تکامل اولین موجودات تک‌سلولی ساده در کره زمین البته در طول میلیون‌ها سال به وجود اومدن بینشی به شما میده که با دیدن شگفتی‌های جهان هستی دیگه کلمه معجزه برای توصیفش استفاده نکنید. همین، دم شما گرم. به نظرم خیلی جذابن این مباحث و من کلا خودم خیلی به مباحث علمی علاقه دارم و امیدوارم که شما هم علاقه داشته باشین و پیگیر باشین، چیزای قشنگ یاد بگیرین. حالا که تا اینجای ویدیو اومدین یه قلب خوشگل برام کامنت کن، یه کامنت انگلیسی برام بذار، لایک و سابسکرایب هم فراموشت نشه. حال دلتون عالی، تنتون سلامت و جیبتون پرپول. تا یه روز دیگه و یه ویدیو دیگه، بدرود.